وهل سبب اخلاص به منظر تکاری که شما عزاداران حسینی عبیاتی از گنجینت الاسرار گنجینه اسرار عمان سامانی که یکی از زیباترین منظومه های آشورایی در طول تاریخ هست رو به مجموع تقدیم می کنم. این رو میجلا نورالله عمانی سامانی که اهل ولایت سامان از منطقه چهارمحال و بختیاری شهر کرد هست سرود و بسیار مضامین بلند عرفانی داره. پیشنهاد میکنم دوستان اگر تمایل داشتن این ایام رو مطالعه بکنن، خیلی خیلی شورانگیز هست. من خودم اولین بار از طریق آقای استاد موسوی گرمارودی که در تلویزیون در طی 10 شب این منظومه رو میخوندن باهاش آشنا شدم. فرازی رو انتخاب کردم که مرتبط با امروز هست. در بیان مهیا شدن آن میدان، مردی را چار سوار و پاک در رخاب آوردن آن سید بزرگوار و مکالمات با ذوالجناب و ذوالفقار. دیگرم شوری به آب و گل رسید، وقت میدان داری این دل رسید. موقع پا در رخاب آوردن است، اسب عشرت را سواری کردن است. تنگ شد دل ساقی از روی سواب، زین می عشرت مرا پر کن رخاب. که از سر مستی سبک سازم انان، سرگران و لشکر مطلب زنان. روی در میدان این دفتر کنم، شرح میدان رفتن شه سر کنم. باز رویم آن شه دنیا و دین، سربر و سلحلقه اهل یقین. چون که خود را یکی بود تنها بدید، خیشتن را دور از آن تنها بدید. قد برای رفتن از جا راست کرد، هر تدارک خاطرش میخواست کرد. پانهاد از روی همت در رکاب کرد، با اسب سر شفقت خطاب. که سبک پر ذوالجناب تیز تک، گرد نعلت سرمه چشم ملک. ای سماوی جلوه قدسی خراب، ای زمبدع تا معادت نیم گام. ای بسودت کرده تیه آب و گربه، ای به معنی طوبیت در جان و دل. ای برفتار از تفکر تیزتر، و از براق و عقل چار و خیزتر. رو به کوی دوست منهاج من است، دیره با کن وقت معراج من است. بود شب معراج آن گیتی فروز، ای عجب معراج من باشد به روز. تو براق آسمان پیمای من، روز عاشورا شب اسرار. بس حقوقا که از منت بر زمت است، ای سمت نازم زمان همت است. که از میان دشمنم آبی برون، رو به کوی دوست گردی رهنمون. پس به چالاکی به پشت زین نشست، این بگفت و برد سوی تیغ دست. ای مشعشع ذوالفقار دل شکاف، مدتی شد تا که ماندی در غلاف. آنقدر در جای خود کردی درنگ، تا گرفت آینه اسلام زنگ. هان هان این جوهر خاکستری، زنگ این آینه میباید بری. من کنم زنگ از تو پاک ای تابناک، کن تو این آینه را از زنگ پاک. من تو را صیقل دهم از آگهی، تا تو آن آینه را صیقل دهی. شد چو بیمار از حرارت ناشکی، مصلحت را خون از او ریزد طبیب. چون که فاسد گشت خون اندر مزاج، نیشتر باشد به کار اندر علاج. در مزاج کفر شد خون بیشتر، سر برآور ای خدا را نیشتر. در بیان انانگیری خاتون سراپرده عظمت و کبریایی حضرت زینب خاتون سلام الله علیها،
خواهرش بر سینه و بر سر زنان رفت تا گیرد برادر را عنان. سیل اشکش بست بر شهرام را، دود آهش کرد ایران شاه را. در وفای شاه رفتی هر زمان، بانگ محلن محلنش بر آسمان. که سوار سرگران کم کن شکار، جان من رختی سبکتر زن بکار. تا ببوسم آن رخ دل جوی تو، تا ببویم آن شکنج موی تو. شه سراپا گرم شوق و مست ناز، گوشه چشمی بازو کرد باز. دید مشکین موی از جنس زنان، بر فلک دستی و دستی بر انان. زن مگو مرد آفرین روزگار، زن مگو بنت الجلال اخت الوقار. زن مگو خاک درش نقش جبین، زن مگو دست خدا در آستین. در بیان تعرض آن شهسوار، میدان حقیقت از جهان تجرد به عالم تقید و توجه و تفقد به خواهر خود بر مذاق عارفان. پس جان بر خواهر استقبال کرد، تا رخش بوسد الف را دام کرد. همچون جان خود را در آغوشش کشید، این سخن آهسته بر گوشش کشید. که اینم گیر من آیا زینبی، یا که آه دردمندان در شبی. پیش پای شوق زنجیری نکن، راه عشق استین اینم گیری نکن. با تو هستم جان خواهر همسفر، تو بیا این راه، تو به پا این راه کوبی من به سر. خانه سوزان را تو صاحب خانه باش، با زنان در همدهی مردانه باش. جان خواهر در غمم زاری نکن، با صدا بهرم عزاداری نکن. معجر از سر پرده از رخ با مکن، آفتاب و ماه را رسوا مکن. هست بر من ناگوار و ناپسند، از تو زینب گر صدا گردد بلند. هرچه باشد تو علی را دختری، مادشی را کیکم از شیر نری. با زبان زینبی شاه آنچه گفت، با حسینی گوش زینب میشه. با حسینی لب هر آنچون گفت راز، شهد گوش زینبی بشنید باز. گوش عشق آری زبان خواهد ز عشق، فهم عشق آری بیان خواهد ز عشق. با زبان دیگر این آواز نیست، گوش دیگر محرم اسرار نیست. ای سخن بود لحظه خاموش باش، ای زبان از پا تا سر گوش باش. تا ببینم از سر صدق و صواب، شاه را زینب چه میگوید جواب. گفت زینب در جواب آن شاه را، کی فروزان کرده مهر و ماه را. عشق را از یک مشیر زاده ایم، لب به یک پستان غم بنهاده ایم. تربیت بوده است بر یک دوش من، پرورش در جیب یک آغوش من. تا کنین این راه را مستان تی، هر دو از یک جام خوردستیم می. هر دو در انجام طاعت کاملیم، هر یکی امر دیگر را حاملیم. تو شهادت جستی علی ضد رسول، من اسیری را بجم کردن را.